Bismillahirrahmanirrahim. Masil Aziz, the lecture سوم دینجا یک چند موضوع بنده بودم. لیاوت رو برتن کار کرده بودم. دیزاین چطور کرده میتونی، بوتستریپ فایل، جاوا اسکریپت فایل چطور اد کرده میتونی. درباره URL اکشن برتن گفته بودم. یک فارم کرییت کرده بودم. امروز یک تاپیک است درباره HTML هلپر. بیاین ببینیم که امی HTML هلپر چی است. HTML هلپر مثل که در اینجا ببینید شما یک فارم را دیزاین کرده بودین. در اینجا امی کرییت یک فارم که است ای را شما کرییت کرده بودین. در اینجا ببینید این فارم است، ای را شما کرییت کرده بودین. ای را شما کرییت کرده بودی فارم. در اینجا تگ اوپن شده، در اینجا فارم تگ کلوز شده. فارم را شما کرییت کرده بودی از طریق HTML. حالی HTML فارم کرییت کردن برای بیگینر لیول خوب است، ولی شما باید HTML هلپر را استفاده کو. HTML هلپر چی است که در اینجا مختلف هلپر کلاسز موجود است که توسط از اونها در HTML امی تمام کنترل که است ایرا پروگراماتیکلی دیزاین کرده میتونی. پروگراماتیکلی مینز که خود ایرا پروگرام کرده میتونی، ایرا خود جور کرده میتونی. مثلا کنترل کدام است، لیبل است، टेक्स्ट बॉक्स असता, चेक बॉक्स असता, रेडियो बटन असता, ड्रॉप डाउन लिस्ट असता. اینا تمامش از طریق هلپر کلاسز جور کرده میتونی. دیگه HTML هلپر به خاطر چی استفاده میشه؟ to view in view to render HTML content. HTML اما string که است ایرا برتن ریترن کرده میتونه. ای مهم نیست که شما HTML هلپر را استفاده کو، ولی پروفشنلی زیاتر در بخش وب دیزاینینگ HTML هلپر استفاده میشه. حالی فارم را چطور کرییت کرده میتونی؟ برای فارم کرییت کردن امی متد استفاده میشه. begin form html.begin form. حالا بین ما شما در اینجا امی یک فارم کرییت کرده بودم. حالا این فارم که است ایرا مکمل در اینجا ما میگیرم به شکل کامنتس و ما امی فارم خود دیزاین کرده میرم. ایرا ما گرفتم کامنتس گرفتی. حالا HTML از طریق هلپر که است امی فارم را کرییت کن. using keyword را شما در C# هم استفاده کرده بودین. حالا در اینجا استفاده میشه html.begin form. از طریق begin form متد شما فارم کرییت کرده میتونی. شما یک در اینجا ببینید که در اینجا شما چند پارامتر داده بودین در وقتی کرییت کردن فارم از طریق HTML. در اینجا ببینید این خو همو فارم اتریبیوت است. HTML اتریبیوت است که فارم چه قسمی دیسپلی شو هوریزونتال است. دوم پارامتر در اینجا موجود است، متد موجود است. و سیوم در اینجا شما اکشن دیفاین کرده بودی که دیتا وقتی که سابمیت بٹن کلیک کردی ای برو در هوم و در هوم یک متد بوده به نام کرییت که در اینجا امو متد موجود بوده. ببینید این کنترلر هوم است، این هوم کنترلر است و در هوم کنترلر در اینجا چند متد موجود است و شما امی دیتا را روان کرده بودین طرفی کرییت متد. نو سیم امی 4 پارامتر در اینجا موجود است. 4 پارامتر در اینجا هم پاس کرده میتونی. اگر شما یک دانه کاما را بیارین ای برتن امی اوورلودد متد در اینجا آمده. در اینجا ببینید اولین پارامتر چی است؟ string action name که نام action name تان چی است. نو در اینجا ببینید action name تان چی بوده؟ create. نو در اینجا برشن اولین پارامتر پاس کو به نام action name. بعد از او کاما کو، بعد از او برتن میگه string controller name. نامی کنترلر تان چی است؟ در اینجا ببینید نامی کنترلر است هوم کنترلر که است ایره در پارامتر پاس کو کاما. بعد از او برتن میگه فارم متد کدام متد است. در اینجا ببینید متد تان کدام است؟ پوست است. اینجا نوشته کو فارم متد دات کدام است؟ گیت است یا پوست. ای به خاطر پوست و به خاطر دیتا سیو کردن استفاده میشه کاما. بعد از این برتن میگه object HTML attribute تان کدام است؟ امی HTML attribute است form dash horizontal. ای را کو کاپی دا HTML helper HTML attribute که پاس کرده میری از طریق کیورد نیو پاس میشه. نیو بریکت اوپن بریکت کلوز. ای کدام کلاس است؟ @class is equal to کلاس است form dash control. نو امی فارم تان کرییت شده. حالی در فارم اینجا ببینید شما دیو تگ استفاده کردی. در اینجا یک دانه لیبل کرییت کرده بودین
व एक दाना टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करी सेम अमीनारा कॉपी को बियारिंदा इंजा आले देंजा लेबल शुमा अस तरीके HTML क्रिएट करे बुदी आले अस तरीके HTML हेल्पर क्रिएट को नो ई लेबल कैसा ई रमामांदम दा कमेंट्स दुरुस्त आले सेम कमांड html डॉट लेबल इस्तेफादा करे मेरम लेबल क्रिएट को लेबल ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज अवलिन पैरामीटर बर्तन जैसे गुफ्ता स्ट्रिंग एक्सप्रेशन के लेबल द स्क्रीन के डिस्प्ले में शा नामिश्ची भाषा फॉर एग्जांपल मामेगम के एम्प्लॉय नेम बदजू कामा बदजू बर्तन में का ऑब्जेक्ट HTML एट्रीब्यूट में बर्तन गुफ्तम हमेशा डिफाइन को अस तरीके कीवर्ड न्यू ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज क्लास कुदाम क्लास असा देंजा बिबिनी फॉर्म डैश सॉरी देंजा कॉलम डैश लेबल अस्ता व चंद कॉलम अमीगरा दो कॉलम अमीगरा अमीरा कॉपी को व डबल कोट्स इरा पेस्ट को नो लेबल तंची शुदा क्रिएट शुदा आले शुमा एक दफा अमी प्रोग्राम रन को बिबिनी के लेबल आमदा द स्क्रीन या नामदा दो कुदाम व्यू अस्तिन द वीवी क्रिएट आले बिबिनी एम्प्लॉय नेम देंजा आमदा हाँ ई बायद नामे आमदा चुरा की रमा कमेंट न करे बुदम अगर शुमा देंजा एक दफा बेन व आमी टेक्स्ट बॉक्स बुदा आमी टेक्स्ट बॉक्स कैसा इरा शुमा को कमेंट इरा की कमेंट करी आले दोबारा रन को फ़कत एक लेबल क्रिएट में शा के द स्क्रीन डिस्प्ले में बशा क्रिएट एम्प्लॉय नेम बिबिनी एम्प्लॉय नेम आमदा आले अमरेजी बियारिन एक दाना टेक्स्ट बॉक्स के मियारिन सेम आमी HTML हेल्पर रा इस्तेफादा को देंजा इरा कमेंट्स करी आले बियान इरा @HTML डॉट टेक्स्ट बॉक्स बिबिन टेक्स्ट बॉक्स मौजूद अस्ता कामा देंजा अवल बर्तन में का स्ट्रिंग नेम नामी अमी टेक्स्ट बॉक्स शी अस्ता बरेजुना या को नाम बेती फॉर एग्जांपल मा उर नाम मेतम हाली इर नाम की मेतिन नो देंजा द कंट्रोलर बिबिनी द क्रिएट मेथड देंजा शुमा नामे जीरो चिमन दबुदिन ई नेम नो सेम नामेश के अस्ता उर देंजम बनेन बखातिर जी के अजिंजा डेटा मेरा द कंट्रोलर ई नेम कामा दोम चेसा ऑब्जेक्ट वैल्यू डिफॉल्ट कुदाम वैल्यू मौजूद नेस्ता मा इरा नाल गिरफ्तम दोम चेसा ऑब्जेक्ट एट्रीब्यूट बर्तन गुफ्तम अस तरीके कीवर्ड न्यू डिफाइन को क्लास इज इक्वल टू हाल एट्रीब्यूट देंजे शुमा ची गिरफ्त बुदिन फॉर्म डैश कंट्रोल नो फॉर्म डैश कंट्रोल देंजम बिगिरिन बदजू कामा बदजू दोन जबी बिनी देंजे शुमा प्लेस होल्डर इस्तेफादा करी नो सेम आमी प्लेस होल्डर कैसा देंजम इस्तेफादा को प्लेस होल्डर इज इक्वल टू नाम इश्या के फॉर एग्जांपल एंटर नेम आले इरा सेव को इरा रन को बिबिनी के दोम टेक्स्ट बॉक्स आम क्रिएट शुदा या न शुदा ताली इन जे बिबिनी एम्प्लॉय नेम अस्ता व एम्प्लॉय नेम आमदा सेम अजी तरीका ई टेक्स्ट बॉक्स से दोम रा हम क्रिएट को हमेशा के अमीरा कॉपी पेस्ट को चुरा के दिगा कदम डिफरेंट नजर अमीरा कॉपी कदम वदेंजा पेस्ट हाली उनजा एम्प्लॉय नेम बुदा देंजा हमेशा एम्प्लॉय एड्रेस मेशा दुरुस्त दिगा ई नेम बुदा देंजे बिबिनी द कंट्रोलर देंजे चेसा ई एड्रेस अस्ता देंजा बियारिन ई एड्रेस नामेशा अस्ता दिगा देंजा प्लेस होल्डर बुदा एंटर नेम देंजा को एंटर एड्रेस दिगा देंजा मौजूद बुदा एक दाना बटन बुदा कोडे बटन हम बियारिन बटन हम देंजा क्रिएट को ई अलग एक डिव टैग बुदा देंजा एक बटन क्रिएट करे बुदिन कोड एजिरम कॉपी को वा देंजा पेस्ट को आले देंजा बटन आम
آمده. حالا پروگرام ران کو ببینی که امو ریزلت آمده یا نامده. در اینجا ببینی امو امپلای نیم است و امو امپلای ادرس است. ای آمده. حالا ببینی که دیتا تا کنترلر میرسه یا نمیرسه. امی کنترلر بوده. در اینجا میتد بوده به نام کرییت. اینجا بانین یک دانه ब्रेक पॉइंट डबल क्लिक करी देंगे एक दिन ब्रेक पॉइंट में आया आले इरा को रन किया आले एम्प्लॉय फॉर एग्जांपल देंगे नाम नविष्ट कदम अलीजान लेट सपोज देंगे एड्रेस नविष्ट कदम मज़ार सबमिट बटन क्लिक को के डेटा देंगे रसीदा या न रसीदा देंगे भी एम्प्लॉय नेम हम डेटा आमद अलीजान व द ई एड्रेस हम डेटा आमदा danger data نرسیده در اینجا ببینید در اینجا ویلیو نل نشان میده بیاین ببینیم که چرا در اینجا دیتا نامده حتما در ویو کدام مشکل موجود است در اینجا ببینید تکست باکس نام از چی است ای در اینجا ببینید یک دانه ای از پیش ما مانده در اینجا ببینید ای ادرس است یک ای و در اونجا یک دانه ای از پیش ما مانده و در اینجا یک دانه ای نوشته ببینید که نام تکست باکس در اونجا یک چیز است در اینجا یک چیز است از او خاطر دیتا در اینجا نامده حالا بیاین دیتا را انتر کو حالا ببینید امپلای نیم علی جان آمده و ادرس کابل آمده این کامپلیت شده حالا شما بیاین ایرا کانکت کو امره دیتابیس که کانکت کرده میری برای دیتابیس در اینجا چندین اپروچز استفاده میشه که در بین از اونا یک اپروچ است او را میگه دیتابیس فرست اپروچ یک دیتابیس فرست اپروچ است یک کوड فرست اپروچ است یک مدل فرست اپروچ است دیتابیس فرست اپروچ در صورت استفاده میشه که شما بالای دیتابیس خیلی strong practice دارین اگر دیتابیس خوب یاد دارین کوڈنگ زیاد کردن میتونین اول دیتابیس تنها کرییت کن بعد از او میشه که امی تمام کد در بک‌گراند برتن خود سی شارپ نوشته کرده میتونه فقط شما یک چند دانه کد را نوشته کرده میری بیاین ببینیم که آیا در اینجا کدام دیتابیس دارم اگر دیتابیس موجود است که بالای دیتابیس امو آپریشن را انجام بدم این نام دیتابیس است این ما کپی گرفتم این استفاده میشه درست نه سوری این نام سرور نیم است دیتابیس نیست در اینجا ما یک دیتابیس کرییت کرده بودم این یک دیتابیس به نام MyDB01 در اینجا یک تیبل موجود است به نام انفارمیشن در امی انفارمیشن چند کالم موجود است این رو براتون نشان میدم یک کالم ID است ID که است ایرا ما پرایمری کی گرفتم و ایرا آتو انکریمنت گرفتم دیگه نیم است و ادرس ID که است خود از طرف SQL سرور آسان میشه نیم و ادرس که است ایرا ما آسان کرده میرم نیم و ادرس از کجا می آیا از امی دو دانه تکست باکسز می آیا خب حالا بیاین دیتابیس فرست اپروچ را کار کو دیتابیس فرست اپروچ که کار کرده میری در اینجا باید شما ADO.NET مدل را اضافه کو امی پروژکت تنها اینجا رایت کلیک کو در اینجا موجود است نیو د اید کلیک کو نیو آیتم د نیو آیتم که آمدی در اینجا سی شارپ است در سی شارپ سلیکت کو دیتا و در اینجا موجود است ADO.NET مدل امی مدل که است ایرا یک نام آسان کرده میتونی این نامش است درست این نام گرفتم مدل 1 است دوم در اینجا استفاده میشه انتیتی فریم ورک دیزاین این رو براتون تشریح میکنم در لکچر آینده که انتیتی فریم ورک چی است فعلا شما امینا را بگیرین در اینجا کانکشن موجود نیست شما یک نیو کانکشن را ایجاد کن در نیو کانکشن که ایجاد کرده میری در اینجا امو نام SQL سرورتان نوشته کن و از اینجا امی نام دیتابیس تان نام دیتابیس بوده MyDB01 تست کانکشن کلیک کو ببینید سکسسفولی کانکت شده در ادوانس اگر بین ببینید امو دیتا سورس اینیشل کتالاگ اینتگریتد سکیوریتی و کلگی در اینجا آمده اوکی کلیک کردی کانکشن تان در اینجا ایجاد شده
در اینجا نام کانکشن تان میبانید. درست است. آلی و ای کانکشن استرینگ است. ای کانکشن استرینگ در کجا ذخیره میشه؟ ای ذخیره میشه در web dot config. در سی شارپ فایل بوده به نام app.config. در اونجا کانکشن استرینگ تان ذخیره میشده و در اینجا چی است؟ web dot config است. فور اگزامپل ما این نام دادم mydb connection. mydb 01. For example, mydb01 که است mydb01 دیتابیس است و امرشان یک امی کانکشن که است ایرا اضافه کردم. ای هر وقت که میخوای که کانکشن اوپن کو امی mydb01 کانکشن استفاده میشه. next کدام فریم ورک؟ 6 فریم ورک است. در اینجا آلی از دیتابیس و تمام تیبل ها که در اونجا موجود است، ویو موجود است یا پروسیجر موجود است اونا را دیسپلی کرده. میم طرف تیبل در دی بی او در اینجا ببینید تیبل موجود است. یک تیبل بوده به نام انفارمیشن. نام تیبل است انفارمیشن. در اونجا سه فیلد بوده، آیدی بوده، نیم بوده و ادرس بوده. ای را کلیک کردم فینیش. آلی ای دیتابیس در اینجا امرای امی ASP.NET اپلیکیشن اید شده. حالا ببینید این وقت میگیره. ای در بک‌گراند بعضی مدل کلاسز کانکشن استرینگ ای را خود برتن کرییت کرده میره. ببینید اینجا امی دیاگرام تان آمده. نام تیبل تان انفارمیشن بوده. در اونجا یک فیلد آیدی بوده، یک نیم بوده، یک ادرس بوده. مثلا عزیز اول در اینجا ببینید امی استرکچر از اینا را بفهمین که وقتی که ما دیتابیس را کانکت کردم امرای ASP.NET MVC در بک‌گراند بعضی مدل کلاسز بعضی کدینگ سی شارپ خود انجام داده. حالا ببینید او کدام است. اول خب ببینید این نام مدل ما بوده. نام مدل بوده model1.edmx. این را همیشه که کلیک کردی امی دیاگرام تان می آید. دوم در اینجا یک کلاس موجود است به نام model1.context.cs. این cs که است این فایل سی شارپ است. در اینجا چی موجود است؟ در اینجا اول ببینید امو کانکشن استرینگ تان موجود است. نام کانکشن استرینگ تان چی است؟ mydb01 کانکشن که این نام ما برشان داده بودم. حالا ببینید که امی mydb01 کانکشن استرینگ در کجا دیفاین است. این ما براتون گفته بودم که این دیفاین می باشه در web.config و در web.config تان در اینجا کانکشن استرینگ موجود است. مثل که شما در سی شارپ و کانکشن استرینگ تگ را می دادین در app.config. در اینجا ببینید کانکشن استرینگ تگ اوپن شده، در اینجا کلوز شده. اینجا add name نام ازی چی است؟ امی نامش است. و پرامیتر سورس اینیشیل کتالوگ اینتگریتد سکیوریتی و کلگی ببینید در اینجا موجود است. سورس نام SQL سرور است. اینیشیل کتالوگ نام دیتابیس است. اینتگریتد سکیوریتی از طریق ویندوز اتنتیکیشن لاگین شده بودم او ترو است. امی تمام معلومات در اینجا آمده. این مهم یک فایل مهم است. دیگر در اینجا نام دیتابیس تان چی بوده؟ نام تیبل تان چی بوده؟ انفارمیشن بوده. در انفارمیشن سه فیلد بوده. int id data type integer name varchar address varchar. حالا ببینید در اینجا سی شارپ برتن خود یک سی شارپ فایل برتن کرییت کرده به نام information.cs. این اصلا یک مدل کلاس است و امی مدل کلاس که است نام ازی را ببینید مانده انفارمیشن. هر نام تیبل تان که می باشه با امو نام در اینجا یک مدل کلاس کرییت میشه و در اینجا ببینید آیدی موجود است، نیم موجود است و ادرس. تمام پراپرتی از اونها را خود به خود در اینجا دیفاین کرده. گیتر سیتر متد هاش که است در اینجا موجود است. ببینید آیدی که است ایرا n گرفته چرا در دیتابیس اینتجر بوده. نیم است در اونجا n varchar بوده در اونجا string گرفته. ادرس هم n varchar بوده در اینجا هم ایرا string گرفته. حالا شما دیتابیس که ذخیره کرده میرین دیتا تان در اینجا می آید. امی انفارمیشن تیبل دیتا تان می آید.
امی کار را که کمپلیت کردی حالا بیاین د دیتابیس دیتا سیو کو. برای سیو کردن بیاین طرفی اول بیاین طرفی امی فایل هوم کنترلر تان ای هوم کنترلر است. در اینجا ببینید شما وقتی که دیتا را سیو میکردی شما اینجا string ای نیم و ادرس داده بودین. حالی اگر ما در یک تیبل دادن کالم دارم ما 10 تا پرامیتر خود اینجا پاس کرده نمیتونم. حالی ما فقط در اینجا آبجکت پاس کرده میرم. دیتا ما میآید در آبجکت ذخیره میشه. در کدام آبجکت؟ اینجا ببینید انفارمیشن کلاس است، مدل کلاس است. دامی مدل کلاس موجود است. انفارمیشن چند پرامیتر موجود است. آیدی است، نیم است، ادرس است. آیدی خود ضرورت نیست، ای خود آتو انکریمنت است، از طرف اسکیل سرور خود اساین میشه. دو فقط دو پرامیتر است، نیم و ادرس. نو امی کلاس نمیتن که است ای را در امی فایل که در اینجا موجود است در هوم کنترلر در اینجا فقط امی کلاس که است اینا را پاس کو. نو نام کلاس است انفارمیشن و در انفارمیشن کلاس که است یک دانه آبجکت کرییت کنم. آبجکت از اونا را کرییت کردم. چرا که دیتا آله که شما در اونجا در کرییت سابمیت بٹن کلیک کردی دیتا در آبجکت ذخیره میشه. از آبجکت که است باز دیتا در اینجا میآید. در اینجا اولین کاریتان کانکشن کرییت کردن است. نامی کانکشن بوده my db01 کانکشن. یک آبجکت از اینا را کرییت کنم به نامی cn new my db کانکشن. نامی کانکشن چی است؟ cn. حالا توسط cn کانکشن است توسط زی تیبل اوپن کرده میتونی. cn دات نامی تیبل چی است؟ انفارمیشن دات. در اونجا میخوایم که دیتا سیو شوه انسرت شوه. برای انسرت متد استفاده میشه add. و دیتا از کجا میآید؟ دیتا اصلا موجود است. سورس دیتا چی است؟ آبجکت است. نو در اینجا برشن پاس کو نامی امی آبجکت obj و بعد از او امی کانکشن که است ایرا سیو کو. نو در اینجا متد استفاده میشه سیو چینجز. سیو چینجز که کردی دیتا سیو میشه. و حالا دیتا از کجا میآید؟ دیتا میآید از ویو. امی کرییت ویو در اینجا موجود است. حالی شما در اینجا یک HTML لیبل را استفاده کرده بودی. دوم در اینجا استفاده میشه HTML. مثلا عزیز تا اینجا درس کلوز کرده میرم و دیتا سیو کردن که اصلا ایرا در لکچر بعدی بازو برتن ریکارد میکنم. حالا درس دیگه شروع میشه از او خاطر وقت کم است.